با عرض درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. خب امیدوارم هر جای دنیا هستین، مخصوصا در کشور عزیزمان ایران، شاد و تندرست باشید. میدونیم که در این روزها کشور ما در یکی از بزرگترین و سختترین شرایط تاریخی خودش قرار داره، شرایطی که نه توسط و خواست شما مردم عزیز و ما ایرانیان، بلکه توسط این رژیم ضحاک ایجاد شده و اینها در طی این 45 سال انقدر به مردم عزیز ایران فشار آوردن که نهایتاً به طور عمدی کشور رو به سوی این جنگی بردن که هیچ کدام از ماها در آن نقشی نداشتیم. این موضوع واقعا موضوع سلامتی جان ما ایرانیان، مخصوصا شما هموطنان داخل، ولی اینو به جرئت میتونم از جانب هموطنان خارج بگم که ما همدلی با شما عزیزان داخل رو داریم. امیدواریم که این مسئولین بیخرد که این موضوع رو پیش آوردن، به جای هارت و پورت اضافی، به جای حماسی کردن موضوع، به جای شعارات و حرفایی که هنوز در اون تلویزیونی که از داخل تونل ها و غیره پخش میشه، به جای اینکه به فکر سلامتی شما باشن، به جای اینکه اطلاعات درست بدن، به جای اینکه راهکار به شما ارائه بدن، به جای اینکه بشینن با کشورهای جهان بحث و گفتگو کنن و موضوع رو حل کنن، متاسفانه هنوز همجوری مثل سایر دیکتاتورایی که تا ثانیه آخر هارت و پورت میکنن، اینا هم به این بحث ادامه دادن و این نشون میده که بینندگان و هموطنان عزیز، این مسئولین نه تنها در طی این 45 سال به فکر سلامتی و جان شما نبودن که همتون اینو لمس کردین با وجودتون، در طی این روزهای سخت هم هیچ کدومشون به هیچ وجه به فکر سلامتی شما نیستن. پس اینها شواهد کافی هست که خودتون بایستی مسائل رو به خوبی مدیریت بکنید، از مراکز که مورد هدف قرار میگیره و یا ریسک مورد هدف قرار گرفتن و داره دوری کنید. من این بحث خیلی مهمه، به همین خاطر 2 تا از مهمانان و متخصصان عزیز رو دعوت کردم. یکیشون جناب مهندس اکبر معارفی هستند که تخصص انرژی اتمی رو دارن و بیشتر از 30 سال در شرکت‌های انرژی اتمی آمریکا کار کردن که در خدمتشون خواهیم بود، و دیگری جناب دکتر مهدی میرسعیدی که از متخصصین تنفس و شش و ریه هستن و بیش از 30 سال و صدها مقاله در خدمتشون هستیم تا اطلاعات کامل رو به شما مردم عزیز بدن که در این شرایط حساس ما چه کار کنیم. چرا که بینندگان هنوز ما میتونیم با شرایط خیلی بدتر از اینا روبرو بشیم، مخصوصا انفجارات و تشعشعات اتمی. جناب مهندس معارفی خیلی خوش اومده به برنامه زنگ سلامت. یک خلاصه ای از خودتون بفرمایید، بینندگان شما رو بهتر بشناسن و بریم سراغ موضوع مهم روز. من خدمت شما و دکتر میرسعیدی درود میفرستم و به همچنین بینندگان محترمتون. اکبر معرفی هستم، یکی از همکاران ققنوس، ضمناً در نهاد مردمی و SOS ایران هم فعالم. بیش از 30 ساله که در نیروگاه‌های مختلف اتمی آمریکا کار کرد، بنابراین چیزایی که عرض خواهم کرد به تجربه کاری مربوط میشه. درود بر شما، خیلی خوش اومدین به برنامه. جناب دکتر میرسعیدی شما هم خیلی خوش اومدین. خیلی ممنونم نوید جان. درود عرض میکنم به مردم عزیز، خصوصا در شرایط فعلی که زیر فشار سفاکان حکومت و رژیم ایران هستند و امیدوارم هر چه زودتر این شرایط سخت تموم بشه و آزادی برای مردم ایران به هدیه آورده بشه. خب جناب دکتر معارفی، شما به عنوان متخصص انرژی اتمی میتونین به مردم عزیز ایران یک آگاهی و به طور کلی بگین که شرایط نیروگاه‌های اتمی ایران و خطرات و ریسک‌های اون چجوریه؟ وقتی که صحبت از حادثه اتمی میشه، اولین چیزی که تو ذهن مردم تصور میشه چرنوبل در اوکراین که آلودگی بسیار زیادی به وجود آورد و هنوز هم که هنوز مسئله دارن. چیزی که میخوام بگم اینه که شما نگران چرنوبل نباشید. در ایران حادثه چرنوبل حداقل از طرف اسرائیل به وجود نخواهد، چون برای اینکه یه حادثه مثل چرنوبل در ایران به وجود بیاد بعد اسرائیل به نیروگاه بوشهر حمله بکنه. تنها جایی که میتونه اون شرایط رو به وجود بیاره حمله به نیروگاه بوشهره که نه فقط به خاطر ایرانیا، بلکه به خاطر عرب، به خاطر بحرین، به خاطر قطر
اسرائیل این کار رو هم نخواهد کرد. تا حالا اتفاقایی که افتاده به نظر میاد مخاطرات به اصطلاح تشعشعی به وجود نیاورده، یا حداقل به صورت قابل ملاحظه چیزی به وجود نیامده، خطر تشعشعات اتمی به وجود نیامده. تنها جایی که میتونه واقعا آسیب رسون باشه فردو خب مقدار زیادی مواد رادیواکتیو در اونجا وجود داره، سانتریفیوژهای زیادی هستش و اون میتونه به اصطلاح اگر حمله بشه به اونجا رو با خانم متلاشی میکنن، تا زمانی که از توی راکتور منفجر نشده باشه و فقط تو سانتریفیوژها و مخزن‌ها باشه، اینا پرتو گاما متساعد نمیکنه. چیزی که باید نگرانش بود آلفا پارتیکل امیتر هستن، این ذراتی که خودشون پارتیکل های آلفا رو متساعد میکنن. آلفا مثل هسته هیلیوم، 2 تا پروتون 2 تا نوترونه که الکترون دور مدارش نیست، بنابراین آیونایز میکنه و این آیونیزیشن مثلا آلفا پارتیکل ها ذرات آلفا هستن که مخاطرات زیادی رو میتونه به وجود بیاره. اگر فردو بمباران بشه، این ذرات در هوا پخش بشن، بعد اینها رو منتقل بکنه به مناطق مختلف. این ذرات متساعد شده در هوا میتونه وقتی استنشاق بشه در ریه میتونه مشکلات مختلف وجود بیاره، ایجاد سرطان بکنه، دی ان ای رو آسیب بزنه، کلیه رو آسیب بزنه و این مخاطرات داره. ولی علاوه بر مخاطرات به اصطلاح رادیواکتیو که ذرات آلفا هستن، تاکس مثلا سموم هم هستن، مواد تاکسیک هم هستش که اسید است، خود فلزات سنگین هستن که در هوا پخش میشن، اسید دیتریک و اسید فلوریدریک استفاده میشه، هیدروفلوریک اسید استفاده میشه. بعد اینها وقتی تو هوا پخش میشن و استنشاق میشن، اینها هم میتونن مثلا آسیب بزنن به قسمت مختلف بدن. من مثل زیاد صحبت کردم، درود بر اگر شما سوالی هست. مهندس، خیلی ممنون. اگه فقط به طور کوتاه بفرمایید که آیا تا به حال در این چند روز از نتنز و عراق هم این تشعشعاتی چیزی آزاد شده یا نه؟ تا اونجایی که من شنیدم، یعنی اخبار رو دنبال میکنم، نه خبری. من هم دولت ایران این رو اعلام کرده و هم آژانس گفتم فعلا خطری مردم رو تهدید نمیکنه. سپاس از شما. خب دکتر میرسایدی، همونجوری که مستظر هستیم و شما و سایر دوستان از فن ملی سلامت رازی یه نامه به سازمان انرژی اتمی و یه نامه به WHO سازمان بهداشت جهانی فرستادیم که در رابطه با این تشعشعات یک اقدامات درست‌تری انجام بده. میدونید که سازمان انرژی اتمی گفتن که بله ما از ماهواره و اینا چک میکنیم. از این نظر شما بفرمایید که آیا این اقدامات کافیه و چرا حلایی رو باید اینا انجام بدن؟ کلا مسئولیت هاشون چجوریه؟ ببینید در کل تو ایران ما 3 نوع ساختار سازهای اتمی داریم. قسمتی که نیروگاه هست، جاییه که اون همجوشی مواد رادیواکتیو به وجود میاد، دستگاه‌های خاص خودشو داره، مواد خاص خودشو داره، درجه‌ای از مواد رادیواکتیو توش استفاده میشه متفاوته، یک ساختار خاص خودشو باید براش تعریف کرد که تا جایی که ما میدونیم بوشهر مرکزیه که این کارو داره انجام میده. دومین چیز اون جاهایی که سانتریفیوژ هست. سانتریفیوژ معنیش اینه که اورانیومی که میگیرن 2 قسمت متفاوت از نظر وزن مولکولی داره. تو اون ساختارها میان شروع میکنن به تبدیل کردن اینها به گاز و تبدیل کردن اون نوع خاصی از اورانیوم که باید توی نیروگاه ها استفاده بشه. یعنی تو مرحله سانتریفیوژ ها ما تولید داریم، مصرف و استفاده از انرژی اتمی نداریم. و مرحله بعد
منطقه‌ایه که اون آبای سنگین رو درست میکنه که اصطلاح بهش آبای دوتوریوم میگن. وقتی که تفاوت اینا رو متوجه بشیم، عوارض اینا رو هم میتونیم دیگه بهتر رو صحبت بکنیم. وقتی در مورد نتنز آسیب رو صحبت میکنیم، چند نوع آسیب باید صحبت کنیم. آیا اون اورانیوم با خودش آیا خیلی خطرناکه و منفجر میشه؟ جواب نه، این اتفاق برای اورانیوم نمیفته. حتی اورانیوم جامد رو جابجا میکنه از یه محلی به جای دیگه با غلظت‌های بالا. این عامل خطر نیست، این پلوتونیوم نیست. دومین چیزی که اهمیت داره اینجا اینه که انفجاراتی که با حمله احتمالی امریکا یا اسرائیل در فوردو به وجود بیاد، آیا خطر یک انفجار اتمی داره؟ ما به مردم میتونیم بگیم خیالتون راحت باشه، اینجا انفجار اتمی رخ نخواهد داد. اون اتفاقی که در چرنوبیل رخ داد در نیروگاهه، نه در محل سانتریفیوژ و خالص سازی. این دوتا با هم متفاوته. اطلاعاتی که در این لحظه از میزان خالص سازی ما داریم، گفته های آژانس هست، روی 60%. خب این درصد مهمه. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی تخریب در فوردو به وجود بیاد، یک آسیب و مسمومیت منطقه‌ای میده و اون منطقه‌ای یعنی فضای اطراف اونجا که باید با جهت باد محاسبه بشه، بررسی بشه که اون مواد مسموم کننده کدوم جهت میرن و چه اتفاقی میافتن. اما اون مواد مسموم کننده چیا هستن؟ چیزی که فکر می‌کنم بعداً روش بحث بکنیم. ولی برگردم به سوال شما، آژانس موظفه، این از وظیفه‌های آژانسه که باید در منطقه سنجش بکنه، متوجه بشه که آیا این گرد و غبار اورانیومی در منطقه وجود داره یا نداره و این دوزمتری باید بشه. به رژیم ایران هیچ اعتمادی ندارن. حرفی که از اونا در میاد 2000 برای من ارزش نداره. در نتیجه اطلاعاتی که باید بیاد از آژانس و آژانس در این لحظه توانایی سنجش و دوزمتری محلی رو نداره و اطلاعات بر اساس ماهواره ها یک اطلاعات با شرایط به اصطلاح حساسیت پایین هست و توان این که دقیقاً این اطلاعات بده رو نداره. جناب مهندس معارفی، در رابطه با وضعیت جغرافیایی ایران و اینکه این تشعشعات اگه چه در نتنز یا آب سنگین که گفتین کمتر احتمالش، ولی اگه فوردو مشکلی پیش بیاد، تا چه منطقه‌ای مردم میتونن مورد آسیب قرار بگیرن؟ ببینید، هیچ مثلا حمله‌ای خطر صفر نداره. همیشه یه درصدی از خطر وجود داره. این که تا چه حد میتونه آسیب برسونه اونه که بیشتر نگران میکنه. قطعا وقتی به نتنز حمله شد یا به آب سنگین عراق حمله شد، آلودگی وجود داره، یه تعدادی هم آلوده میشه. آیا این آلودگی 10 نفر رو آسیب میزنه، هزاران نفر آسیب میزنه، یا میلیون ها نفره؟ ما نگرانیمون روی میلیون ها نفره. در ارتباط با فوردو دیگه مسئله 10 نفر 100 نفر نیست، میلیون ها نفر میتونن در معرض مخاطره قرار. حساب سرانگشتی که من کردم، دایره مخاطره حدود 150 کیلومتر. بعد از اون دیگه فکر نمی‌کنم که خطری اونطوری وجود داشته باشه. البته حساب سرانگشتیه، اینو باید آژانس، همونطور که دکتر میسایدی گفتن، وظیفه آژانس، چون اطلاعات از محیط داره، دیسپرژن فاکتور اون منطقه رو میتونه ارزیابی بکنه. دیسپرژن فاکتور به سرعت باد، جهت حرکت باد، اینها مربوط میشه که نشون میده ذرات به چه صورت پراکنده میشن، کجاها میتونن بیشتر در معرض خطر قرار بگیرن. ولی من با حساب سرانگشتی خودم چیزی حدود کمتر از 150 کیلومتر رو ارزیابی کردم که اولین مرکز جمعیتی خوب خواهد بود. بعد خب تهران، ورامین، ساوه، کاشان و عراق هم میتونه در معرض خطر قرار. درود بر شما. متاسفانه این حکومت بدون هیچ نظرخواهی از مردم هر گوشه از این کشور شروع کرد به این تأسیسات و فکر این روزها را هم نکرد، نه آمادگی برای مردم داره، نه حتی یک
پناهگاه برای مردم نساخته، مردم از این طرف نون ندارن، برق نیست، تلفن نیست، هیچ کامیونیکیشنی، هیچ رابطه ای از داخل با خارج نیست. متاسفانه شرایط خیلی حاده. مهدی جان، وقتمون کمه، در رابطه با مشکلات پزشکی و اینکه مردم چجوری از خودشون مراقبت کنن، لطفاً اگه احیانا در نزدیک این تأسیسات و مراکز هستن چه کار باید بکنن مردم عزیزمون؟ نبی جان، خیلی سریع من یه اطلاعاتی رو عرض بکنم تکمیلی آقای مهندس، و اون اینه که ما یه مدلینگ کردیم. در مدلینگی که ما انجام دادیم، منطقه فوردو یک باد شمال غربی به جنوب شرقی داره و سرعت باد عموماً حدود 15 کیلومتر در ساعت هست. این یه شعاعی و حدود 25 در طول 50 کیلومتری درست میکنه و یک آلودگی رو میتونه در منطقه قم، در منطقه تا زیر یا جنوب تهران به وجود بیاره. منطقه‌ای که ما 2.3 میلیون جمعیت انسان در اونجا زندگی میکنن. مهمترین چیزی که برگردم به سوال شخص شما اینه که مهمترین پیشگیری که باید وجود داشته باشه ترک اون محله. این اولین، آخرین و بهترین گزینه است. باید از اونجا جابجا بشن. وقتی که چنین حادثه‌ای به وجود میاد، افرادی که بیرون این دایره قرار میگیرن احتمال آلودگی بسیار بسیار پایینتری دارن. این مهمترین پیامیه که باید به ساکنین قم و شهرهای اطراف داد. دومین چیزی که مهمه، کسایی که تو منطقه موندن باید چیکار بکنن؟ بازم توصیه که نمونید، ولی حالا که موندید توی خونه ها چند تا کار انجام بدید. اولا اگر زیرزمین دارید برید زیرزمین، درس های هوا رو ببندید، از ایر کاندیشنر یا هوا یا تهویه مطبوع استفاده نکنید، باید خاموش باشه. این مقدار هوا، گرد و غبار اورانیومی و اسیدهایی که میتونه وارد منطقه بشه به شدت کاهش میده. کار دیگه‌ای که باید انجام بده، از آب شیر استفاده نکنید. آبها و مواد غذایی منطقه به شدت آلوده خواهد بود. از الان باید مواد غذایی و آب برای خودتون، آب سالم برای خودتون نگه دارید. حتی آب برای شستشوی بدن هم نباید استفاده بشه. نکته مهم بعدی اینه که از تلویزیون ها و رادیوهای معتبر اخبار بگیرید، نه از رژیم که بازم بهتون دروغ خواهد گفت. این اطلاعات بهتون کمک میکنه تو اون دوره گذر رو که معمولا چند روز بیشتر هم نیست و بتونید طی بکنید. یک نکته بسیار بسیار مهم، برای فوردو نیاز به مصرف یودید پتاسیم نیست. اینجا همجوری گفتم یه راکتور وجود نداره، اونجا یود رادیواکتیو درست نمیکنه. در نتیجه بیخود پنیک نشید، نگران نشید، اضطراب نکشید. همین کارهای ساده بهتون کمک میکنه که کمترین آسیب رو ببینید. مهدی جان، نظر شواهد و سیمتوم های عوارض بیماری و اینا چیا هستن؟ عوارض به صورت حاد، همونجوری که آقای مهندس گفتن، ما یک سری اسید داریم که یکی از مهمترین اون اسیدها هیدروفلوریک اسید هستش. این اسید بسیار خطرناکه، به خاطر اینکه از پوست جذب میشه، میتونه الکترولیت ها رو مخصوصا منیزیم و کلسیم رو بیاره پایین و آریتمی قلبی ایجاد بکنه. در نتیجه عدم تماس یکی از مهمترین فاکتورهاست. علائم حاد وقتی که تنفسی باشه به صورت سوزش‌های مجاری تنفسی در دوزهای بسیار پایین و در دوزهای شدید تنگی نفس و ادم ریه رخ میده، حتی مرگ به وجود میاره. پوستی، ضایعات شدید پوستی میتونه به وجود بیاره. چشم دچار آسیب شدید میشه و مخاطها هم همینطور. در طولانی مدت لرزش و تب و اینا هم داره مهدی جان؟ تمام این عوارض در طی مسیر که به صورت التهاب شدید به وجود بیاد میتونه به وجود بیاد. البته بیاد داشته باشید که تب معمولا در زمینه عفونت ثانویه هست، نه در جریان بیماری اولیه. اما همه این تیپ ها میتونه به وجود بیاد. در دراز مدت انواع اقسام سرطان ها میتونه به خاطر استنشاق گرد و غبار اورانیومی به وجود بیاد و این یکی از خطرات عمده هست. سرطان ریه، سرطان دستگاه گوارش، کلیوی، مثانه و یک در واقع یک فاجعه بزرگ خواهد بود. مردم باید از منطقه خارج شن.
مهدی جان، از نظر مداخلات درمانی چی؟ همکاران متخصص و پزشکان و یا خود مردم آیا به جز داروهای معمولی یک کاری میتونن بکنن؟ ببینیم مهمترین چیز اینه که کسایی که تو اون منطقه هستن و تا جایی که میشه نذارن که در تماس با گرد و غبار قرار بگیرن، در تماس با استنشاق قرار بگیرن. اگر این اتفاق افتاد باید حتما به مراکز پزشکی برنامه‌ریزی بشه، برن اونجا. کار مردم دیگه نیست. همکارای خودم، بذارید یه پیغام برای همکاران بدم. اگر هر گونه ضایعه مشکوک پوستی دیدید، هر درگیری ریوی دیدید که براتون مشکوکه، اولین چیزی که فکر کنید بعد از این حادثه اینه که تمام اینا حادثه بعد از انفجار فوردو شاید باشه. بسیار توجه کنید به این. همکارای من در ICU توجه کنند که هر بیماری که با شرایط حاد ریوی و علائم شدید کلاپس قلبی میاد، شاید عوارض رادیواکتیو داره، باید کجا بذارن، آیزولت کنن و خیلی کارهای دیگه که اینا بحث اینجاست. ماسک و قرنطینه کردن چی؟ این لازمه؟ ببینید ماسک بحث خیلی کلیه. ماسک برای این موارد یک ماسک مخصوصیه، نه ماسک معمول جراحی. خب اگر 95 بزنی، اگر چشم محافظت بکنی تا یه درجه کمک میکنه، ولی این معنی در واقع حفاظت طبق معیارهای امریکا نیست. باید خودش سیستم خودی داشته و این یه بحث جالب به وجود میاره. نبید تو آخرین لحظات این استفاده کنم. متاسفانه اون رژیم سفاک حتی برای سربازای خودش، برای نیروهای خودش هم حفاظت نمیذاره و این بیشتر من ناراحت میکنه. شما کسایی که دارید خدمت میکنید برای اون رژیم، شما لیاقت اینو دارید که یک رژیم بهتر داشته باشید، بهتون حفاظت بده در برابر خطراتی که در آینده مطمئناً میتونه آسیبای جدی به شما بزنه. ممنونم. مهندس معارفه نکته خاصی دارین در کمتر از 10 دقیقه؟ بفرمایید، در خدمتتون هستیم. بله، من ضمن تایید فرمایشات دکتر میرسعیدی میخوام اضافه بکنم. ذرات غبارگونه‌ای که الفا پارتیکل امیت میکنن وارد ریه بشن مخاطره خطر به وجود میارن. روی پوست خطری ندارن، چون همون لایه سلولای مرده‌ای که روی پوست هستن جلوی آلفا پارتیکل ها رو میگیرن، ولی وقتی وارد ریه میشن، وارد جریان خون میشن، اون موقع هستن که خطرناک میشن. بنابراین اگر ماسک بزنید که غبار رو از ورود غبار به ریه جلوگیری بکنه، میتونه میزان خطر رو به حد قابل ملاحظه‌ای کاهش بده. خیلی ممنونم از هر دو مهمان عزیز. بینندگان همونجوری ملاحظه فرمودین، امیدوارم این توصیه ها و نکات رو جدی بگیرید و اگر در نزدیکی این مراکز هستین حتما حتی بهتر همین الان از اونجا دور بشین، وای نستین، چون هر لحظه میتونه اتفاق بیفته. حرفای ترامپ هم اعتباری نداره، خیلی وقت بازی میده این مسئولینو و همجوری هم که شاهد بودیم این کارو کرد. و از یه طرفی همجوری که بازم مهمانان هم اشاره کردن، ما با شما همدل هستیم. بیشتر از شماها شاید استرس داریم در اینجا، ولی متاسفانه این ور دنیا افتادیم. ولی شماها این که بایستی بالاخره متوجه این موضوع شده باشین که این حکومت به سلامتی و جان شما اهمیت قائل نیست. با همدیگه میتونیم از شر این حکومت شر و کودک‌کش نجات پیدا کنیم. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. به اتفاق مهمانان عزیز، مهندس اکبر معارفی و دکتر مهدی میرسعیدی، با شما عزیزان خداحافظی میکنیم با آرزوی آزادی و پیروزی بر این حکومت کودک‌کش و انسان ستیز میتونیم بگیم. تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.